اسمش نمیدونم اقدس یا چی. دوست دارم پشتم باشی، بخوای ببینیم تو نوبت وایسی. نمیدونم اقدس یا چی. داداش ما مجبور بودیم محکم باشیم، میدونی؟ مجبور بودیم. Remix by Active. Remix by DJ Sajjad. Active on the beat. اسمش نمیدونم اقدس یا چی. دوست دارم پشتم باشی، میخوای ببینیم تو نوبت وایسی. اقدس یا چی؟ کمد لباس میخوام، ادا اصول با کلاس میخوام، 200-300 متر تراس میخوام، نگم دیگه دختر بساز میخوام. اقدس اینا یا چی؟ با ویلا با استخر حالا چی؟ دیگه نشونم ترک ها پاچین، ببینی زیر پاش اتاق هفته داشید. آخر ما نگاد بنزو میخرم بالاخر باورات، فقط خودم بام الان یکی تهران میشم باورام. چیزی رفت تو این شهر ندیدم، جاش اندازه رویم قویم، برای دویدن سریم، اولویت هدفم دوری از بقیهش. وقتی کمی تنهاییه دیگه، وقت لشبازی نی، سر بالایی ما واسه تو سر پایینی. پیاده گاز بده بینم چند تا میری، تو بگو بدون کفشام باشی، این تن لش وقتشی از خواب پاشی. من فلزم دنیا تو فنگا، پاچه نمیبینی دیگه پوتینم بنداش بازی. عقده ایم و آماده باش، وایستی جلو من کی داشت لایه پاش. دنیا رو با این چک آبدار بگوش، آسمون و کل ستارهاش مال ماست. وقتی خودم تسلیم دنیا، وقتی که دیگه رد میده مخر شبم داره میشه با سرگیجه صبح درخت آرزوام شده از ریشه خشک. همه میگن آجی پرتی به کل، چرا؟ من سرم صفر، یعنی از کل وجودم حس رفته. نه انتظار دیگه از آدم دارم، نه بر میخوره کسی بهم حرفش. بی فکر به این که تو فردا چیه، ادامه مسیرم و تک و تنها میرم. آخه یه حس عجیبی تو تنهایی هست که نمیشه پیداش کنی هر جایی. نه کنج خلوت خودم، آرومم بی همه اون ترس. زندگی به من اینو فهمون، باید از همه رد شد، از همه گذشت. حس بدیه، حس عادت به زندگی که هر رو چرته باستم. برید منو تنها بذارید با روح خستم که سر تو عبد. من از سیام چی یادم میاد، زیر بغلم و کسی نمیگرفت، تنهایی زیر دوش آب سر، دمای قلب همیشه زیر صفر. من بیمارم بسی نوزی ها میخونم چیکار، اصلا بیا بریم توی ذهن من، رسی داری میاد سیگارم بیا. روزا هی میشه چرا بیریختن، به ای کار ستا میریختن، تلاش هر روز نتیجه معکوس، هرچی رویات بزرگتره بگاهی بیشتر. وقتی سنگینی شی بسادم واسه تو قد فرساز نگو بی ارادم، بغزمون توی گلوم شو سیب آدم، یه روز خودم رو کشتم دیگه دادم. نوشتم توی دفتر و بیم منبر، آدم کس شرط صلاحیت اینا میشوشن رود، میگم به به عافیت و بخشش وله باید بد تلافی کرد. یه اون بود همه سانسورا رو من، یه اون غمخور لاشخورا بودم که هیچ وقت محاکمه نشدن هیچ جا. گاهی وقتا میگم کاش خدا بودم، ولی اونم منو تو بگاهی تنها گذاشت. گاهی وقتا شیطون بیشتر هوامو داشت، من فراریت تیر مردم، شکارچی دونه دونه پرامو کاشتش. همه نزدیکا مستمو بردن، دستمو گاز زدن، لقمه رو خوردن تش. همه رفیق بالاش خوری سیرن، جیب تو میزنم برات کادو میگیرم. بین همه دری بیان، خالی تره همیشه اینا. دل فقط دری چه میخواد، یه نور تو این مسیر سیاه. دلت میخواد بگم از، دلم میخواد بگم از، میخوای دروغ بگم از. این راهی که باخته یه سر است، تو دروغ دوست داری دقیقا. دل گوشاتم تنگ شدیدن، واسه غرور لحظه رسیدن. باهاش میری تا مرز ندیدن، باز میری اما نور نی. دیدی چه آسون ریخ، همونا که ساخته بودی تو تصوری که روندی ها. دروغو دوست داری، تو دروغو دوست داری، دروغو دوست داری. نگو نه تو دروغو دوست داری، بگو تا چند بار دلو بودی امراش. چیزی رو که امرو نیدی میری به امید فردا باز. پشت سرته حقیقتون، پشت سرته چیزی که تو سختی برته. فقط همین رخت تنته، فقط راه امید هدف قفس بال. تموم میشه جمله چهار راهی که به همه خورده. از بوی دهنم بده تشخیص ماریان، علی دیگه مست نیست ماریان. دلم یه زندگی میخواد با جاده این بچه توی بطری افس نیست ماریان.
اما پس نیست ماریان، از همه زندانا شدم ترخیص. چیزی نی که زخمای رویاست، غروب یه تیکه دنیاست. میدونم ته این حوث مریض میشه نفس عمیق، اما سیاه چاله باز همه چیز خورد میکنه با آرواره هاش. ما میمونیم واسطاده صاف ته چهار راه زندگی باز با نقاب. کی میدونه چیه واسطاده خواب بری، کی میدونه چیه داستان ما. امروز رو جشن میگیریم ماریان، تلخی ها رو رد میکنیم. جشن بازگشت من به زندگی، همرم دعوت میکنیم. با هم به خوبی صحبت میکنیم، اینو قول میدم ماریان. جشن پاکی آغاز رویاست، میدونم غروب یه تیکه دنیاست. میدونم تو این تاریکی کنار ما هنوز زندن ستاره ها. هنوزم میشه کودک بود دستت به چشای ما. هنوزم باید تناب و تاب میشی آویزون شده ستاره ها. تو این تاریکی کنار ما هنوز زندن ستاره ها. غروب جمعه است و حالم کرخته، خیلی درگیرم دلم گرفته. الان فقط با نوشتن آروم میشم، ولی میدونم تهش نابود میشم. مغزم به کار و لبام تلسمه، غم میاد نزدیک و به هم میچسبه. تا خدا هست نباید ناامید بشم، خدا منو ببخش قسم به اسمت. من که غم دلم غم همین کوچه ها بود، حتی وقتی راه میرفتم حواسم به مورچه ها بود. همیشه منو به آدم بد و شبیه کردن، نمیدونم آخه مگه به کی بدی کرد. نمیدونم چرا دست